سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر جا که هستید عالی باشید. اینجا پارک ساحلی روستای سرارود، یکی از روستاهای شهرستان مبارکه توی استان اصفهان هست. روستای سرارود جایی که دارای آب و هوای خیلی خوبی هست و یکی از تولید کنندگان عمده برنج توی ایران محسوب میشن. پارک ساحلی سرارود که یکی از جاذبه‌های دیدنی این روستا محسوب میشه، در کنار رودخانه زاینده رود قرار گرفته که میخوایم این ویدئوی زیبا رو به شما تقدیم کنید. امیدوارم که از دیدن ویدئو لذت ببرید. ما میخوایم توی این ویدئو یک روز تعطیل معمولی زندگی مردم ایران رو بهتون نشون بدیم، پس تا آخر ویدئو با ما همراه باشید. دوستای عزیزم، اگر ویدیو رو دوست داشتید فراموش نکنید حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و برای دوستانتون ارسال کنید.
برنامه درست پیش بریم. واسه خاله حالا سن یه دونه هر راحتی میگم نظر دارم.